به نام خالق هستی. 7 اصل دستیابی به ثروت و کامیابی. اصل اول رهاسازی نیروی اهداف. فصل 2 اهداف. چه چیزی به مردم انگیزه می دهد؟ یک روز صبح 2 هفته بعد از شروع کار برای آقای شوف داشتیم با هم صبحانه می خوردیم. داشتم خوردن تخم مرغ‌ها را تمام می کردم که آقای شوف گفت جیم بیا نگاهی به لیست اهدافت کنیم. میخواهم آنها را بررسی و در موردشان بحث کنم. شاید این بهترین کمکی است که در حال حاضر میتوانم بهت بکنم. من پاسخ دادم ولی لیست اهدافی همراه هم نیست. خب لیست اهدافت توی اتومبیل هست یا جایی در خانه‌ات؟ نه آقا من هیچ لیستی از اهدافم ندارم. آقای شوف آهی کشید و گفت خب مرد جوان به نظر می رسد اینجاست که باید دست به کار شویم. سپس او مستقیم به چشمانم نگاه کرد و گفت اگر لیستی از اهداف خودت نداشته باشی می توانم حدس بزنم که موجودی حسابت کمتر از چند صد دلار است. حق با او بود و این واقعا توجه من را به خود جلب کرد. من شگفت زده شده بودم و از او پرسیدم منظور شما این است که اگر لیستی از اهدافم داشتم موجودی حساب من تفاوت می کرد؟ او گفت به شدت. من از آن روز جویای هنر و دانش هدف گذاری شدم. هدف گذاری بیشتر از همه چیزهایی که من از آن روزهای اول یاد گرفتم تأثیر عمیق‌تری بر زندگی من داشته است. تمام جنبه‌های وجود من، دستاوردهای من، درآمد من، موجودی حساب من، شیوه زندگی من، بخشش‌های من و حتی شخصیت من برای بهتر شدن تغییر کردند. من کاملا متقاعد شدم که تسلط بر هدف گذاری می تواند تأثیر عمیقی در زندگی افراد داشته باشد. قصد دارم مدت بسیار زیادی را صرف بحث در مورد این روند کنم، روندی که اغلب به درستی درک نمی شود. در حقیقت از شما می خواهم که چیزی بیشتر از صرفاً خواندن فصل‌های پیش رو را انجام دهید. آنها را مطالعه کنید و اگر شما دفترچه یادداشتی داشته باشید خیلی بهتر هم می شود. نیروی رویاها. زندگی هر یک از ما تحت تاثیر چندین عامل قرار دارد. محیط ما یکی از این عوامل است. محیط ما جایی است که در آن زندگی می‌کنیم. والدینی هستند که داریم، مدرسه‌ای است که در آن تحصیل می‌کنیم و دوستان ما هستند و هر کدام از اینها نقشی را ایفا می‌کنند. حوادث زندگی نیز در شکل دهی ما ایفای نقش می کنند. یک جنگ برای مثال می تواند تمام اطمینان روان ما را تحریف کند. دانش و یا فقدان آن و نتایج تلاش‌های ما نیز می تواند زندگی ما را شکل دهد. ما می توانیم بر اساس توانایی‌هایمان برای دستیابی به نتایج مطلوب به وجد بیاییم و یا دلسرد شویم. اما هیچ کدام از عوامل تاثیرگذار در زندگی ما قدرتی به اندازه توانایی ما برای رویا پردازی ندارند. رویاها طرح زندگی ما هستند. بنابراین هنگامی که ما به رویاهایمان اجازه می دهیم که ما را به خود جذب کنند، آنها یک نیروی خلاق را آزاد می کنند که می تواند بر تمام موانع دستیابی به اهداف ما غلبه کنند. با این حال برای رها کردن این نیرو باید رویاها را به خوبی تعریف کرد. آینده مبهم قدرت جذب کمی دارد. برای رسیدن به آرزوهای خود و داشتن برنامه‌های آینده جذاب رویاهایتان باید صریح باشند. حالا 2 راه برای مواجهه با آینده وجود دارد. شما می توانید با پیشبینی آینده با آن روبرو شوید و یا می توانید هراس مواجهه با آن را داشته باشید. حدس می زنید که چه تعداد از افراد بیم مواجهه با آینده را دارند. درست حدس زدید، بیشتر افراد.
شما این افراد را دیده اید، همیشه نگران هستند. چرا این افراد اینقدر نگران هستند؟ زیرا آنها وقتی را صرف طراحی آینده خود نکردند. در بسیاری از موارد زندگی آنها در تلاش برای تایید آنها توسط شخص دیگری می‌گذرد. در این فرایند آنها در نهایت مجبور به قبول دیدگاه فردی دیگر نسبت به زندگی می‌شوند. تعجبی ندارد که آنها نگران هستند. همیشه به اطراف می‌نگرند و به دنبال تایید همه چیزهایی هستند که باید انجام دهند. از سوی دیگر افرادی که با پیشبینی آینده با آن روبرو می‌شوند، آینده ای را برنامه ریزی کردند که ارزش هیجان زده شدن را دارد. آنها می توانند آینده را در چشم ذهن خود ببینند و این آینده در نظر آنها فوق‌العاده است. این آینده تصورات آنها را در بر می گیرد و به شدت آنها را به خود جذب می کند. نیروی اهداف واضح. رویاها فوق‌العاده هستند اما کافی نیستند. کافی نیست که تصویری با شکوه از نتیجه مورد نظر داشته باشیم. فرد برای بنا کردن ساختاری شکوهمند باید یک طرح کلی گام به گام از چگونگی طرح‌ریزی، شالوده، حمایت از این ساختار و غیره را داشته باشد و برای این منظور ما نیاز به اهداف داریم. اهداف واضح نیز به مانند رویاهای واضح مانند آهنربا عمل می کنند. آنها شما را در جهت خود جذب می کنند. هرچه بهتر آنها را تعریف کنید، آنها را بهتر توصیف کرده اید و هرچه سخت‌تر برای رسیدن به آنها تلاش کنید، قدرت جذب آنها بیشتر می شود. وقتی که می گوییم چاله های زندگی تهدیدی برایتان در مسیر موفقیت شما هستند، باید باور کنید شما نیاز به یک آهنربای قوی دارید تا شما را به پیش ببرد. برای درک حیاتی بودن اهداف به اکثریت افرادی نگاه کنید که هیچ هدفی ندارند. به جای طراحی زندگی خود، این افراد به غلط صرفاً دنبال امرار معاش هستند. آنها هر روز از زندگی خود را در حال مبارزه در منطقه جنگی بقای اقتصادی هستند و باعث می شوند موجودیت را بر ماهیت ترجیح دهند. تعجبی ندارد که تروی میگویند اکثر مردم زندگی کاملا ناامیدانه‌ای دارند. دلایل. آقای شوف به من گفت جیم، من فکر نمی کنم موجودی حساب فعلی تو شاخصی واقعی از سطح هوش تو باشد. پسر، چقدر از شنیدن این حرف خوشحال شدم. او ادامه داد: باور دارم که تو استعداد و توانایی زیادی داری و خیلی باهوشتر از چیزی هستی که فکر میکنی. حق با او بود. من باهوشتر از چیزی بودم که فکر میکردم. من از او پرسیدم پس چرا موجودی حساب بانک من بیشتر نیست؟ آقای شوف دوست من پاسخ داد چون که دلایل کافی برای انجام آن را نداری و سپس ادامه داد و گفت اگر تو انگیزه کافی داشتی می توانستی کارهای باور نکردنی انجام بدهی. تو به اندازه کافی باهوش هستی اما دلایل کافی نداری. دلایل کافی داشته باش. از آن زمان به این مهم پی بردم. اول دلایل مطرح می شوند و پاسخها پس از آن. به نظر می رسد که زندگی خصلتی اسرارآمیز در ارائه پاسخها دارد. این پاسخها را تنها کسانی پیدا می کنند که به اندازه کافی برای یافتن آنها الهام گرفتند. افرادی که دلیلی برای جستجوی آنها دارند. بیایید جور دیگری به قضیه نگاه کنیم. وقتی می دانید خواستار چه هستید و به شدت در پی آن هستید، شما راهی برای رسیدن به آن پیدا خواهید کرد. در طول مسیر پاسخها، روشها و راه حل‌هایی بر شما نمایان می شوند که برای حل مشکلات به آنها نیاز دارید. راستی چه میشد اگر شما مجبور بودید که ثروتمند باشید؟ چه میشد اگر زندگی شخصی که شما
عاشقش هستید بستگی به این داشته باشد که بتوانید از عهده بهترین خدمات پزشکی برآیید. بیایید فکر کنیم که شما همین الان از یک کتاب یا یک نوار کاست راه ثروتمند شدن را یاد گرفته اید. آیا شما آن را می خرید؟ البته که این کار را می کنید. از آنجایی که شما همین الان در حال خواندن کتابی در مورد موفقیت هستید، نباید تعجب کنید که کتاب و نوارهای خوب زیادی در مورد ثروتمند شدن وجود دارد. اما اگر نیازی به ثروتمند شدن نداشته باشید، احتمالاً این کتاب‌ها را نمی‌خوانید یا وقت خود را صرف گوش دادن به کاست‌ها نمی‌کنید. یک گفته قدیمی وجود دارد که می‌گوید احتیاج مادر اختراع است. واقعاً درست است. با در ذهن داشتن این جمله همیشه اول روی دلایل خود و دوم روی پاسخ‌ها کار کنید. 4 محرک بزرگ. باید به سؤال مهمی پاسخ دهید. چه چیزی به من انگیزه می دهد؟ چیزهای مختلف باعث انگیزه افراد مختلف می شوند. همه ما دکمه‌های احساسی خودمان را داریم و اگر شما کمی از کاوش روح را انجام دهید، مطمئن هستم که شما فهرستی بسیار جالب از خودتان در اختیار خواهید داشت. برخی از محرک‌های بزرگ برای پیشرفت کدام‌ها هستند؟ صرف نظر از تمایل آشکار برای سود مالی، 4 محرک بزرگ دیگر وجود دارد. اولین مورد آنها شناخته شدن است. شرکت‌های بزرگ و مدیران فروش هوشیار می‌دانند که برخی از افراد بیشتر برای شناخته شدن و قدردانی و نه پاداش‌های مادی تلاش می‌کنند. به همین دلیل است که سازمان‌های فروش موفق، به ویژه سازمان‌های فعال در فروش مستقیم، برای رسیدن به دستاوردها خواه بزرگ یا کوچک به شدت تلاش می‌کنند. آنها می‌دانند که در دنیای پرجمعیت ما بیشتر افراد احساس می‌کنند که هیچ کس به آنها اهمیتی نمی‌دهد و مهم نیستند. شناخته شدن و قدردانی یک نوع اعتبار برای ارزش و شایستگی آنهاست. در واقع من معتقدم که اگر بیشتر شرکت‌ها توجه بیشتری برای شناخت کارکنان خود، نه تنها فروشندگان بلکه مدیران، معاونان و افرادی که در زمینه تعمیر و نگهداری فعالیت می‌کنند اعمال کنند، این شرکت‌ها شاهد افزایش قابل ملاحظه‌ای در بهره‌وری خواهند بود. دلیل دومی برای برتری بعضی از افراد این است که آنها احساس برنده شدن را دوست دارند. این یکی از بهترین دلایل است. اگر قرار است به چیزی اعتیاد داشته باشید، آن چیز باید برنده شدن باشد. من چند دوست میلیونر دارم که هنوز 10 تا 12 ساعت در روز کار میکنن و میلیون ها پول بیشتر کسب میکنن و این به این دلیل نیست که آنها به پول نیاز دارند. این به این دلیل است که آنها به حس شادی، لذت و رضایت از برنده شدنهای خود نیاز دارند. انگیزه اصلی آنها پول نیست. آنها همین الان هم پول بسیار زیادی دارند. شما می‌دانید انگیزه آنها چیست؟ احساس هیجان انگیزی که از برنده شدن می‌آید. هر چند وقت یک بار، معمولاً بعد از اینکه من سمیناری را برگزار می‌کنم، کسی پیش من می‌آید و می‌گوید آقای ران، اگر من 1 میلیون دلار داشتم دیگر هرگز کار نمی کردم. احتمالاً به همین دلیل است که پروردگار خوب کاری می کند این چنین افرادی هیچگاه ثروتمند نشوند. چنین افرادی در این حالت دست از کار کردن می کشند. سومین انگیزه بزرگ خانواده است. بعضی افراد برای عزیزانشان کارهایی را انجام می دهند که حاضر به انجام آن برای خودشان نیستند. یک بار مردی را دیدم که به من گفت آقای ران، خانواده‌ام و من هدفی برای سفر دور جهان داریم. هزینه انجام تمام خواسته های ما 250,000 دلار در سال خواهد بود. باور کردنی نیست. آیا تأثیر خانواده انسان می تواند آنقدر زیاد باشد؟ و پاسخ این است البته که می تواند. چقدر خوششانس هستید کسانی که به طور عمیقی متأثر از عشق هستند.
خیرخواهی، تمایل به سهیم شدن، ثروت با دیگری چهارمین انگیزه بزرگ است. وقتی اندرو کارنگی، فردی توانمند در حوزه فولاد فوت کرد، کشوی میز او را باز کردند. داخل کشوی کاغذ زرد رنگی بود. کارنگی در این تکه کاغذ که تاریخ دوران 20 سالگی او را داشت، اهداف اصلی زندگی خود را نوشته بود. من نیمی از دارایی زندگیم را خرج می کنم و من نیمی از دارایی زندگیم را می بخشم. می دونید چیه؟ این تا حد زیادی الهام بخش کارنگی بود و باعث شد اندوخته او 450 میلیون دلار باشد که معادل 4.5 میلیارد دلار امروز است و در واقع او در آخرین بخش زندگیش لذت بخشیدن را احساس می کرد. دلایل اساسی. آیا شگفت‌انگیز نیست که خیرخواهی انگیزه‌ای برای دستیابی به چنین اهداف بلند پروازانه‌ای باشد؟ با این حال باید اعتراف کنم که در سالهای نخست مبارزه من برای موفقیت انگیزه من بسیار واقع بینانه تر بود. دلیل من برای موفقیت ابتدایی تر بود. در حقیقت موفقیت برای من در دسته‌ای قرار می گرفت که دوست دارم از آن به عنوان دلایل اساسی نام ببرم. یک دلیل اساسی نوعی دلیل است که هر یک از ما می تواند داشته باشد در هر زمانی، در هر روزی، و این می تواند باعث تغییر زندگی ما شود. بگذارید به شما بگویم که چه اتفاقی برایم افتاد. مدت کوتاهی قبل از اینکه با آقای شف آشنا بشم، روزی در حالی که در گوشه‌ای از منزل لم داده بودم، در خانه را زدند. در زدنی پرهراس و مردد. وقتی در را باز کردم، نگاهی به پایین انداختم و یک جفت چشم بزرگ قهوه‌ای را دیدم که به من خیره شده بود. دختر کوچولویی نحیف و حدود 10 ساله دم در ایستاده بود. او با تمام شجاعت و عزم قلب کوچکش به من گفت که او دختر پیشاهنگ کلوچه فروش است. پیشنهاد او ماهرانه بود. چند طعم مختلف، معامله خاص و تنها $2 برای هر جعبه کلوچه. چگونه کسی میتواند این پیشنهاد را رد کند؟ در نهایت با یک لبخند بزرگ و بسیار مؤدبانه از من خواست که خرید کنم و من هم این را میخواستم. آه، چقدر هم میخواستم. فقط مشکلی وجود داشت. من $2 نداشتم. پسر، چقدر خجالت کشیدم. و در اینجا من پدری بودم که در کالج تحصیل کرده بود و استخدام شده بود و در عین حال $2 پول هم نداشتم. به طور طبیعی من نمی توانستم این موضوع را به دختر کوچک با چشمهای قهوه‌ای بزرگ بگویم. بنابراین من بهترین چیز ممکن را انجام دادم و به دروغ به او گفتم مرسی، اما من قبلا کلوچه هایی را از دختر پیشاهنگ کلوچه فروش خریدم و هنوز هم در خانه مقدار خیلی زیاد ازش مانده است. این حقیقت نداشت، اما این تنها چیزی بود که می توانست من را از آن مخمصه نجات دهد و در واقع دروغم گرفت. دختر کوچک گفت مشکلی نیست آقا، خیلی ممنونم. او برگشت و به راهش ادامه داد. مدت زیادی به رفتن آن دختر خیره شدم. در نهایت در را پشت سرم بستم و به آن تکیه دادم و فریاد زدم دیگر نمیخواهم این گونه زندگی کنم. من از بیپولی و دروغ گفتن خسته شدم. دیگر نباید هیچ وقت به این دلیل، این که پولی در جیبم ندارم، خجالت بکشم. آن روز من قول دادم که به اندازه کافی درآمد داشته باشم که همیشه چند $100 در جیب من باشد. این منظور من از دلیل اساسی است. ممکن است این دلیل هیچ جایزه‌ای برای بزرگی من به ارمغان نیاورد، اما به اندازه کافی برای داشتن یک اثر دائمی در ادامه مسیر زندگیم قوی بود. داستان دختر پیشاهنگ کلوچه فروش من پایان خوشی دارد. چند سال بعد، هنگامی که سپرده بزرگی در بانک قرار می دادم و داشتم از خیابان رد می شدم تا سوار ماشینم شود، 2 دختر کوچک را دیدم که برای سازمان دخترانه‌ای آب نبات فروشی می کردند.
یکی از آنها به من نزدیک شد و گفت آقا آیا می خواهید یک آب نبات بخرید؟ به شوخی گفتم احتمالاً چند نوع آب نباتی دارید؟ الموندروکا. این آب نبات مورد علاقه من است. قیمتش چنده؟ فقط $2 است. $2 امکان نداشت. هیجان زده بودم. پرسیدم چند جعبه آب نبات داری؟ گفت 5 جعبه. به دوستش نگاه کرد و گفتم چند تا جعبه آب نبات داری؟ 4 جعبه. خب پس 2 تایی 9 جعبه آب نبات دارید. باشه من همه ایشان را بر می دارم. دهان دخترها از تعجب وامانده بود و هر دو با تعجب پرسیدند واقعاً؟ گفتم آره، میخواهم بعضی از اینها را به چند تا از دوستانم بدهم. دخترها هیجان زده بودند و با عجله همه بسته ها را روی هم گذاشتند. دستم را در جیبم کردم و $18 به آنها دادم. هنگامی که داشتم از آنها جدا می شدم جعبه ها زیر بازوی من بودند و یکی از دختران نگاه کرد و گفت آقا شما واقعا آدم فوق‌العاده‌ای هستید. نظرتان در این مورد چیست؟ آیا می توانید تصور کنید تنها $18 خرج کنید و کسی بیاید و به شما بگوید شما واقعا فوق‌العاده هستید؟ حالا می دانید که چرا من همیشه چند $100 با خود دارم. من نمی خواهم فرصتهای این چنینی را از دست بدهم. اجازه بدهید یک نمونه دیگر از این دلیل اساسی برای تمایل به انجام کار خوب را مثال بزنم. من دوستی به نام بابی دپو دارم. بابی پیشتر معلم مدرسه‌ای در لیدینسی، کالیفرنیا، شهر پایتخت زیتون بود. پس از چند سال فعالیت به عنوان یک معلم، بابی منتظر استراحت و شروع کار جدیدی بود. یک روز و بدون اینکه با کسی در میان بگذارد، او تدریس را رها کرد و وارد عرصه فروش شد. وقتی که خانواده‌اش متوجه قضیه شدند، به شدت از او انتقاد کردند. اما بدترین واکنش از طرف برادرش بود که ظاهراً از آزار و اذیت او لذت زیادی می‌برد. او برادرش رو مسخره می کرد و می گفت تو داری زندگیت را تباه می کنی. تو قبلا معلم بودی و شغل خوبی داشتی، اما حالا داری همه چیز را از دست می دهی. حتما دیوانه شده ای. برادر بابی از هر موقعیتی برای ترساندن او استفاده می کرد. همانطور که بابی تعریف می کند از رفتار برادرم بسیار عصبانی بودم و تصمیم گرفتم که حتما ثروتمند شوم. امروز بابی دپو یکی از دوستان میلیونر من است. این داستان و همچنین داستان دخترک کلوچه فروش نشان می دهد که حتی خشم و خجالت اگر به درستی هدایت شوند می توانند به عنوان انگیزه های قدرتمند اساسی برای رسیدن به دستاوردها باشند. آیا چیزی برای اثبات کردن دارید؟ آیا شما شرمساری های قدیمی دارید که می خواهید آنها را فراموش کنید؟ این گفته قدیمی که موفقیت بزرگ شیرین ترین انتقام است کاملا درست است. همانطور که می بینید تقریبا به تعداد آدم ها می توان دلایلی برای موفقیت پیدا کرد. کلید این مهم داشتن دلایل کافی است. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.